اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستان نهایت گرامی، سروران عزیز، خیلی خوشحال و خرسند هستم که در چنین مجلس و محفل خجسته و میمون و با برکت، در چنین جمع رحمانی اسلامی و قرآنی که به مناسبت ختم قرآن برگزار شده شرف حضور پیدا کردم. الله را با این من و فضل و احسانش سپاسگزار و شکرگزار هستم. سروران عزیز، خواهران و مادرانی که وسیلتاً آواز مرا میشنوند، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. جایی چقدر خوشحالی و خرسندی و مسرت است که من پیش از این که در مسجد بیایم یک بار متوجه شدم که همین شب چه شبی هست و ما در چند نوع رحمت پروردگار امشب قرار داریم. از 4 جهت، از سمت بالا و پایین، راست و چپ، پیش و روی و پشت سر، ما امشب در احاطه رحمت پروردگار قرار داریم. امشب شب جمعه هست. تصادف آمدی، متوجه از این نداشتیم که ختم ما شب جمعه باش، گفتیم در 25م ختم میکنیم. اما از این که حضرت حق سبحانه و تعالی بندگان خود را بسیار زیاد دوست دارد و این مصادف شد به شب جمعه. در غیر از ماه مبارک رمضان این شب قدر شب با برکت است. شب جمعه اونقدر شب با فضیلت است که اگر یک کسی در شب جمعه از دنیا می رود، ما من مسلم یموت یوم الجمعه او لیلة الجمعه الا وقاه الله فتنة القبر. اگر کسی در غیر ماه مبارک رمضان در شب جمعه از دنیا می رود، الله جل مجده عذاب قبر را از او دور می گرداند. عذاب قبر را به برکت شب جمعه از میت داخل قبر، اگرچه که عذاب مستحق عذاب باشد، الله عذاب از او دور می گرداند. و چه تصادف نیک است که ما امشب در شب جمعه قرار داریم. یک فضیلت و یک نعمت و یک رحمت. و از جهت دیگر ما در ماه مبارک رمضان قرار داریم. ماه مبارک رمضان ماه نزول قرآن. ما و در شبهای قرار داریم که حضرت حق سبحانه و تعالی در قرآن سوگن یاد کرده، قسم خورده به این شبها. والفجر و لیال عشر. عده‌ای از مفسرین میگن و لیال عشر یعنی قسم به 10 شب اخیر ماه مبارک رمضان. با فضیلت ترین شبها در کل سال 10 شب اخیر ماه مبارک رمضان است و در روزها 10 روز ذوالحجه است و در شبها 10 شب اخیر ماه مبارک رمضان. این دیگر نعمت که مسلمان ها را احاطه کرده. این دیگر رحمت که مثل ابر بهار بر سر امت اسلامی امشب سرازیر است. یک بار با آواز بلند بگوین الحمدلله. نعمت سوم شب 25م شب قدر است. شب 25م شب قدر است. یک نکته براتون بگویم. مردم در جستجوی همی هستند که نشانی های شب قدر را بدانند. یک نکته برات میگم، با گوش دل بشنو. عزیز من، از این دهه اخیر رمضان شبهای طاق، هر شب که با خلوص نیت، با ایمان کامل، با نیت ثواب از درگاه حضرت حق سبحانه و تعالی، بدون نشانه شب قدر، فقط شبهای طاق هر شب که هست از 21 شروع میشه. هر شب اگر تو با خلوص نیت، با ایمان کامل،
با اشتیاق که به شب قدر داری، اگر بلند شوی نماز بخوانی، بدون شک الله جل مجدود ثواب شب قدر را به تو نصیب میگردانه. بگو الله اکبر بدون استثناء. اصلا توجهی به این نکن که نشانه های شب قدر را بدانی. هر شب قدر است اگر قدر شناسی. الله ما کریم است، الله ما مهربان است، الله ما ستار است، الله ما ارحم الراحمین است. وقت بنده در طلب رضای الله است، وقت بنده در طلب به دست آوردن جنت است، وقت بنده در طلب رضای رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم است، الله جل مجدود شب قدر را هر شب که بخواهد برایش نصیب میگرداند. از جانب دیگر ما در احاطه شب قدر قرار داریم. چند رحمت شد؟ 3 رحمت شد. رحمت چهارم، نعمت چهارم امشب چه کردیم ما اینجا؟ ختم قرآن. الله اکبر. ختم قرآن کردیم. کدام قرآن؟ کتاب، آخرین کتاب، سرمدی کتاب، کتابی که وقت آمد به جهان، دنیایی که در تلاطم امواج بدبختی ها گرفتار شده بود، دنیایی که در تاریکی زلالت و شرک و کفر و بدعت احاطه شده بود، وقتی این نور آمد جهان را روشن گردانید. قرآنی که اگر در خانه باشد، قرآن اگر در سینه باشد، قرآن اگر عشقش به دل باشد، قرآن اگر گوش برای شنیدنش باشد، قرآن اگر چشمهای برای دیدنش باشد، به همون آیه‌ای که در ابتدا خواندم کتاب انزلناه الیک مبارک، ما کتاب نازل کردیم که این مبارک است. 2 شب پیش در یک محفل دیگه میره گفتم از محلی که نازل شده مبارک است، لوح محفوظ. در شبی که نازل شده انا انزلناه فی لیلة قدر، در شب مبارک نازل شده. توسط فرشته‌ای که نازل شده جبریل امین است، مبارک است. به شخصی که نازل شده محمد امین است صلی الله علیه و سلم، مبارک است. در ماهی که نازل شده ماه مبارک است. اتاکم رمضان مبارک. پیامبر میگه رمضان مبارک آمد، رمضان مبارک. بر امتی که نازل شده مبارک است، امت محمد صلی الله علیه و سلم. در مکانی که نازل شده مبارک است. مکه بهترین زمین الله در کل کره زمین، در مکه نازل شده، مبارک است. حافظش مبارک است، قاریش مبارک است، محبش مبارک است، حاملش مبارک است، عاملش مبارک است، حامیش مبارک است. کسی که را حمل میکنه، کسی که را حمایت میکنه، همش مبارک است. کتاب انزلناه الیک مبارک، ما نازل کردیم کتاب را که مبارک است. لیدبروا آیاته، ای بندگان من، لیدبروا آیاته، تا تدبر بکنن انسانها در آیات پروردگار. پس ما امشب شب ختم قرآن داشتیم، 30 پاره قرآن ختم شد. این از دیگر جهت ما در رحمت قرار گرفتیم. جهت دیگر رحمت 20 رکعت تراویح خواندیم، هر رکعتش معادل 1 فرض است، 1 فرض معادل 1000 رکعت نماز نفل است. ما 20 رکعت تراویح خواندیم، 20,000 رکعت نماز. بگوین الله اکبر. الله قبولش بگردانه. پس سروران من، وقت ما اینقدر عزیز هستیم، اینقدر گرامی هستیم، هر لحظه ای که همینجا نشسته هستیم، اینمی شب، تمام لحظه های شب، از دقیقه ای که آفتاب غروب کرده که ما در رحمت هستیم، سبحان الله میگی مبارک میشی، الحمدلله میگی مبارک میشی، میشنوی سخن حق را مبارک میشی، قرآن گوش کردی مبارک میشی. کدام قرآن گوش کردی؟ 30 پاره قرآن، 3 لگو 40,740 حرف داره قرآن. 3 لگو 40,740 حرف.
به صراحت با منطق صریح حدیث رسول صلی الله علیه و سلم هر حرف قرآن 10 ثواب داره. چند ثواب؟ 10 ثواب. حدیث 2910 ترمذی هست: من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه الحسنه بعشر امثالها لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف و لام حرف و میم حرف. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که حرف از کتاب الله را تلاوت می کند برای از او حسنه داده می شود 10 برابر، در هر حرف 10 برابر حسنه داده می شود. فرمود لا اقولو، من نمی گویم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود لا اقول الف لام میم حرف، من نمی گویم الف لام میم حرف است، ولکن الف حرف و لام حرف و میم حرف. الف جدا حرف است، لام جدا حرف است، میم جدا حرف است. چند حرف شد؟ 3 حرف. در 3 حرفش 30 تا حسنه نوشته میکنه الله در نامه اعمالت. 3,40,740 حرف دارد قرآن. اگر این را الله در برابر هر حرفش حسنه به ما و تو بدهد 3,04,70,400 حسنه می شود. یک بار بگو الله اکبر. 3,04,70,400 حسنه در 25 شب. ثواب روزه جدا است، ثواب افطاری جدا است، ثواب تسبیح گفتن جدا هست، ثواب 20 رکعت تراویح تو جدا هست، ثواب رکوع تو جدا، ثواب سجود تو جدا. فقط الله جل مجدو در برابر قرائت 3,04,70,400 ثواب در نامه اعمالت نوشته کرده است. چند گناه میکنی در یک سال؟ همه زور بزنی چند گناه میکنی موتو؟ 3,04,70,400 حسنه الله جل مجدو در 25 شب در نامه اعمال موتو نوشته کرده است. چقدر موتو گرامی هستیم، چقدر با ارزش هستیم، چقدر با قیمت هستیم. این به برکت کی است؟ یک بار با آواز بلند میشتم. به برکت کی است؟ محمد صلی الله علیه و سلم فدای شویم. چه پیامبر نازدانه‌ای داشتیم، چه پیامبر مبارکی داشتیم که بر قدومش این اندازه این امت عزیز شد که در برابر هر حرف در قرآن برش الله جل مجدو اجر و پاداش بزرگ نصیبش میگردانه. عزیزان من، رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود لو جعل القرآن فی احاب، لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترق. خوب دقت کنین، اگر قرآن را برداشته شود داخل یک پوست که دباغت داده نشده باشد داخل پوست گذاشته شود، رسول خدا فرمود داخل آتش بیاندازین، آتش او را نمیسوزانه، آتش او را نمیسوزانه. اگر امروز قرآن را بگیری داخل یک پوست حیوان که دباغت داده نشده بگذاری داخل آتش بیاندازی میسوزه. معنای حدیث رسول الله چی هست صلی الله علیه و سلم؟ حدیث 3353 دارومی هست. لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترق. اگر قرآن را برداشته شود داخل یک پوست که دباغت داده نشده باشد گذاشته شود داخل آتش انداخته شود، آتش او را نمی سوزاند. خال فعلا بکنیم که می سوزاند. معنای حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم چی هست؟ معنای حدیث را با حدیث باید ترجمه کرد. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود من قرأ القرآن، کسی که قرآن تلاوت میکند، کسی که قرآن میخواند، فإن الله لا يعذب بالنار يوم القيامة قلبا وعلى القرآن. الله اکبر. معنای حدیث را با حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم این گونه ترجمه میکند، این که اگر قرآن داخل پوست گذاشته شود با آتش انداخته شود نمیسوزاند، معنایش این هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود فإن الله لا يعذب بالنار يوم القيامة. الله جل مجده عذاب نمی کند به آتش جهنم در روز قیامت سینه را که در اونجا قرآن جا گرفته است.
در اوج قرآن جا گرفته. یعنی سینه قاری، سینه حافظ، سینه هر کسی که محبت به قرآن دارد، او سینه را آتش جهنم نمی سوزاند. ما در شب قرار داریم که شب و جشن اینمت یک کتاب است به نام قرآن. جشن به نام قرآن، همون قرآنی که در هر سینه ای که جای بگیرد و قرار بگیرد، الله جل مجده او بدن را به آتش حرام میگرداند. و این طرف در حدیث دیگری که سنن ابو داود می آورد، حدیث 1453 هست، رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود من قرأ القرآن، کسی که قرآن تلاوت میکنه و عمل بما فیه البس والداه تاجا یوم القیامه ضوءه احسن من ضوء الشمس في بیوت الدنیا لو كانت فيكم فما ظنكم بالذي عمل بهذا. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که قرآن تلاوت میکند و به قرآن عمل میکند البس والداه تاجا یوم القیامه. چقدر ما یه حدیث سطحی شنیدیم، بار بار از علما در روزای دستاربندی را شنیدیم، این بار اول نیست که بشنویم، بار بار شنیدیم ولی هیچ کس تحویل نگرفته، بار بار شنیدیم هیچ کسی به این عرض قائل نشده، بار بار شنیدیم هیچ گوشی به طور درست و دقیق این را مزه نکرده و خوب یقین و باور نکردیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی میگه. خوب دقت کن این را با کل وجود خود بشنو که پیامبر چی فرمود. من قرأ القرآن، کسی که قرآن تلاوت میکنه و عمل بما فیه و عمل میکنه به او. تنها کافی نیست قرآن تلاوت کردن، توتی هم قرآن تلاوت میکنه، توتی را هم که تعلیم بده قرآن تلاوت میکنه. من قرأ القرآن، قرآن تلاوت میکنه و عمل بما فیه و عمل میکنه آن چیزی که در داخل قرآن است و عمل میکنه به فرمایشات قرآن. البس والداه تاجا یوم القیامه. الله جل مجده در روز قیامت یک تاج به سر پدر و مادر از این میپوشانه، به سر پدر و مادرش یک تاج میگذارد. ضوءه احسن من ضوء الشمس فی بیوت الدنیا لو کانت فیکم. روشنایی ازی، نور ازی، جرقه ازی بالاتر از آفتاب است. فاصله آفتاب با زمین 95 میلیون میل مربع است. فاصله آفتاب از زمین 95 میلیون میل مربع است. در 8 دقیقه نور آفتاب به زمین میرسه. این قدر دور هست. از همون دور کل جهان را روشن میکنه، از این فاصله دور کل جهان را روشن میکنه. بنابر تحقیق جدید 360,000 برابر دنیا است. همین آفتابی که ما میبینیم 360,000 برابر دنیا هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود سر پدر و مادر قاری قرآن که عمل به قرآن میکنه و محبت به قرآن داره تاج پوشانیده میشود که نورش روشنتر و تابناکتر از آفتاب. از کدام آفتاب؟ آفتابی که در داخل خانه های شما در دنیا باشد. حالا خود چقدر دور است؟ فاصلهش 95 میلیون میل مربع است، یعنی تقریبا 190 میلیون کیلومتر از زمین فاصله داره همین آفتاب. اگر این آفتاب داخل خانه ما بیاریم چه روشن میکنه؟ همین آفتابی که این قدر روشن از جهان روشن کرده، اگر این را بیاوریم داخل یک خانه چقدر روشنش میکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود تاج را سر پدر و مادر قاری صاحب گذاشته میشه مثل همون آفتاب را که در داخل خانه تان بیارین چقدر روشن میشه. این قدر در روز قیامت سر پدر و مادر قاری صاحب روشن است. ما چقدر این را سطحی شنیدیم. ما امروز بچه خود به انگلیسی میمانیم، ما با کامپیوتر ساینس میمانیم، ما بچه خود انجینر میسازیم، بچه خود دکتر میسازیم، پیلوت میسازیم، در اقتصاد باید درس بخوانه. ولی کو پدره که این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم را با آب طلا سر قلب خود نوشته بکنه و تصمیم بگیرد و عهد به پروردگار بدهد که یا الله بچه ما هم انجینر هم حافظ قرآن، بچه ما هم دکتر هم حافظ قرآن، بچه ما هم پیلوت هم حافظ قرآن، بچه ما هر شیئی که در دنیا است در هر فن درس بخواند، اما
ابتدا میخوام فرزند من حافظ قرآن شود. ببینین پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید ما جشن قرآن گرفتیم و خدا قسم حق و حقوق قرآن در 25 شب ادا نشده. حق و حقوق قرآن به این نیست که با چشم خواب تراویح شنیده باشیم و رفته باشیم، با پایدردی تراویح خوانده باشیم رفته باشیم، با قاری صاحب بگوییم که ضربه بکن دیگه، ضربه مثل در 1 ساعت 700 کیلومتر باید باشد. با این حق و حقوق قرآن ادا نمی شود. حتی ما فرصت به قاری صاحب ندادیم. امروز الله خودش ختمهای ما را به درگاه خودش قبول بکنه. ما با قاری صاحب میگیم همه قدر سرعت بگی که در ساعت 700 کیلومتر باید بری. اوجا در کابل یکی از مولوی صاحبا صحبت میکرد که بعضی قاری صاحبا رو نامش سرایچه ماندن، بعضی دیگهش نامش فلنکوژ ماندن، در حالی که به خدا قسم حق قرآن عزیز من اینه. 3 تا حق عمده دارد قرآن، 3 حق عمده بر سر امت اسلامی دارد. از زمانی که قاری به سرعت ساعت در 700 کیلومتر قرآن خوان، برکت از این سرزمین برداشته شد. از زمانی که مقتدی خواستش از قاری همی بود که 1.5 پاره 2 پاره را در نیم ساعت تمام بکن، از همون زمان برکت از این سرزمین برداشته شد، صلح و امنیت از این سرزمین برداشته شد. ما فرصت ها 2 ساعت هر روز در سریال قیام وقت میگذاریم. 2 ساعت سریال پخش میشه همین روزها، قسمی که ما تحقیق کردم، و در یک ماه میشه 3600 دقیقه. چقدر؟ 3600 دقیقه. اگر در هر 20 دقیقه یک پاره قرآن خوانده شود، در هر 20 دقیقه یک پاره قرآن خوانده شود، در ماه مبارک رمضان 6 مرتبه قرآن ختم می شود. امروز یهود و نصارا برنامه دارن عزیز من. یهود و نصارا بیدار هست. یهود و نصارا در صدد از بین بردن نطفه های ما هست، در صدد از بین بردن ذهن جوان ماست، در صدد از بین بردن حیا و عفت خواهر و مادر مسلمان هست. حالا شما ببینین رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود قاری قرآن را بر سر پدر مادرش تاج گذاشته می شود، مثل آفتاب دنیا که داخل خانه های شما باشه همین اندازه تابناک است. چرا ما توجه نمی کنیم؟ نه تنها که توجه نمی کنیم، نه تنها که فرزند خود ما حافظ نیست، با حافظا هم به نظر حقارت نگاه می کنیم. ما بهترین غذا را میخوریم ولی حافظ قرآن در مدرسه نان خوردن نداره. ما بهترین لباس را میپوشیم، حافظ قرآن لباس نداره. ما خبر داریم از مدرسه، ما اهل مدرسه هستیم، چند تا استادای اهل مدرسه اینجا نشسته هستن. هیچ نوع حمایت نیست از حافظان قرآن، هیچ نوع حمایت نیست از قاریان قرآن. بیچاره ها قاری صاحبا از این سال به این سال انتظار میکشن که ماه مبارک رمضان بیاید، ما برویم ختم بکنیم، در کدام مسجد ختم بکنیم که 10,000 افغانی به ما بدهد. او در تمام سال روی یک 500 را ندیده، روی یک 1000 را ندیده. از این سال در این سال اون نیتش هم خراب شده و قاری صاحب بیچاره چون فقیر است، محتاج است، نه لباس دارن، نه شکمش سیر است. او در صدد همی است که چی وقت ماه مبارک رمضان بیا یک جای ختم بکنم 10,000 افغانی به من بده. یک قاری صاحب بود همین 2-3 روز پیش من از پیش پرسان کردم، او نه چبلی داشت نه لباس برای عید درست کرده بود. گفتم خانه تان چطورست؟ گفت در یک ماه مبارک رمضان در این 23 شب 2 روز پیش ما پرسان کردیم، در این 23 شب 1 شب ما دیگ کردیم. پدرم تمام روز میره در مردکار بازار استاد میشه کسی به مردکاری نمیبره پس میایه. این حافظ قرآن ماست. پس در سرزمینی که قرآن این اندازه خار است، در سرزمینی که حافظ قرآن این اندازه خار است، در سرزمینی که به نظر حقارت به عالم دیده می شود، در سرزمینی که خون عالم ریختانده می شود، چه توقع داریم از او سرزمین؟ چرا ما از این بدبختی ها نجات پیدا نمی کنیم؟ همین روز من کلیپ لوگر را دیدم و خدا قسم کدام قلبی هست که درد نگیره. جسد را از زیر همون یک توده بزرگ از خاک می کشیدن و نصف تنش نبود. تفلکای خردسال از زیر میگه در وقت افطاری ساعت 7 شام انفجار شد. اوجا خواستاری که تلویزیون میگه 24 نفر و 111 نفر زخمی هست، اما حقیقتش است که شاید از صدها نفر بیشتر باشه. وقتی ما قدر قرآن را ندانستیم که کلام الله است، الله ما را خار میکنه. چرا؟ که در روز قیامت رسول الله صلی الله علیه و سلم استاد میشه و قال الرسول یا ربی
ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. الله اکبر. روز قیامت پیامبر استاد میشه، صدا میزنه یا رب، یا رب، ای پروردگار من، این قوم اتخذوا، اینی امت من، اینی قرآن که کلام تو بود برای نجاتشان فرستاده بودی، این فقط کتاب مرده ها درست کرده بودن. فقط در سر قبرستان ها قرآن به نام اسقاط، قرآن اسقاطی در کتابخانه ها فروخته می شود. وقتی او را به امام به دستش می دهد، او هم به نام قرآن اسقاطی پس دوباره به کتابخانه می فروشه. از این سال به این سال قرآن یک بار باز میشه. ما قرآن رو فقط کتاب ثواب قرار دادیم که هر وقت یک حرف از قرآن بخوانم 10 ثواب بگیرم. نه عزیز من، قرآن تنها برای این نآمده. قرآن برای نجات بشریت آمده. قرآن برای این آمده که در زندگی تو، در خوشی تو سهیم باشه، در غم تو سهیم باشه، در اولاد تو سهیم باشه، در زن تو سهیم باشه، در تجارت تو سهیم باشه، در اقتصاد تو سهیم باشه، در رفتار تو سهیم باشه، در اخلاق تو سهیم باشه، در تعامل تو با مردم سهیم باشه، در جامعه تو سهیم باشه، در سیاست تو سهیم باشه، در نظام تو سهیم باشه، در جیش و در لشکر تو سهیم باشه. امروز چی میگن؟ از این تلویزیون های افغانستان ما شنیدیم، از این جنابه هایی که به نام دانشمند، متخصص، دکترا دارد، لیسانس دارد، میگه شریعت چیز دیگر است، سیاست چیز دیگر است، دین چیز دیگر است، دین از سیاست جدا است. به خدا قسم وقت سیاست را از دین محمد صلی الله علیه و سلم برداریم، دین رسول الله دیگه دین باقی نمیمانه. یهود و نصارا میشه دین رسول الله سر تا سر سیاست است، هر ورقش سیاست است، نشست و برخاستی دین سیاست است، دست قتل میکنی سیاست است، سنگسار میکنی سیاست است، قتل قصاص میکنی سیاست است. تمام برنامه های دین رسول الله سیاست است. حتی نماز ما سیاست است، مسواک زدن ما سیاست است. سیاست را رسول الله آورد. لفظ سیاست هم عربی است، لفظ سیاست هم عربی است. پس بنابراین 3 تا حق عمده دارد قرآن. چند حق؟ 3 حق. اولین حق قرآن بر سر مسلمان. حالا این 3 تا حق را بررسی بکنیم. مرا شما ملامت نکنین که مولوی صاحب چیزی از پیش خود میگه. اینمی 3 تا حق را از آدرس دین محمد صلی الله علیه و سلم به شما بیان میکنم. حالا ببینیم که 3 تا حق ما به قرآن دادیم یا ندادیم. اگر ندادیم وا ویلا، اگر ندادیم وا اسفا، وا عجبا بر ما. اولین حق قرآن لفظ قرآن را درست یاد گرفتن. اولین حق قرآن لفظ قرآن را درست یاد گرفتن. علم به نام علم تجوید داریم. تجوید عملی فرض عین است، فرض عین. مثل که نماز فرض عین است، روزه فرض عین است، جهاد فرض عین است در وقت خودش. تجوید فرض عین است عملی که قرآن را یاد بگیریم مطابق تجوید. یک عزیز سنش 50 سال است. چند سال؟ 50 سال. او در 35 سال بعد از بلوغ نماز به سر انسان فرض میشه. 35 سال سوره ماعون را میخوانده در نماز. سوره ماعون را ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین است. این چی میخوانده؟ فویل للمرسلین. فویل للمرسلین معنیش میفهمین چی؟ آتش جهنم به پیامبران خدا. 35 سال در جای فویل للمصلین فویل للمرسلین خوانده. وقت ملا حرف میزنه دهن ملا را محکم میگه گپ نزن، حق نداری تو. وقت نماز هم تعیین میکنم به تو. این 35 سال آتش جهنم را بر انبیا خواسته. این حرف اول میزنه. عالم حق نداره حرف بزنه، این باید وقت نماز تعیین بکنه. قضاوت به دست خود شما. ما لفظ قرآن اولین حق قرآن بر بالای مسلمان همی است. الله میگه ورتل القرآن ترتیلا. قرآن را با ترتیل بخوانین. الترتیل هو تجوید الحروف. تجوید باید داشته باشه در قرآنتان. من از شما مسلمان ها پرسان میکنم چند فیصد ملت افغان قرآن بلد هستن؟ با آواز بلند میشم. 5% امین حافظا و یک عده عزیزایی که خواندن و زحمت کردن و تلاش کردن.
5% این ملت از قرآن بلد هستند. کدام قرآن؟ کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور. کدام کتاب؟ کدام قرآن؟ کتابی که نازل کردیم ای محمد صلی الله علیه و سلم به سوی تو، لتخرج الناس من الظلمات الی النور، تا خارج بگردانی به برکت امین قرآن، به واسطه امین قرآن انسانها را از ضلالت و گمراهی به سوی روشنایی و نور و هدایت. اینمی کتاب. کدام کتاب؟ هذا بلاغ للناس، این پیام برای کل بشریت است. کدام کتاب؟ شهر رمضان الذي انزل فیه القرآن هدى للناس، شهر رمضان ماهی است که در اون نازل شده قرآن هدایت برای بشریت است. اینمی کتاب که قرآن است، کتاب سرمدی هست. تو میدانی که سوز قرائت تو دگرگون ساخت تقدیر عمر را. همین قرآن عمر بت پرست، عمر که به بت سجده میکرد، عمر که به خرما، 2 تا خرما را میگرفت میگفت خدای من است، وقت ما بین روز گرسنه میشدن خدای خود میخوردن. همین عمر به برکت این قرآن عمر میشود که رسول خدا فرمود لو کان بعدی نبیا لکان عمر بن الخطاب، اگر بعد از من پیامبر می بود یقینا عمر پیامبر می بود. الله اکبر. به برکت همین قرآن عمر به کدام جایگاه رسید؟ عمر فاروق شد که صفت را رسول الله برش داد، فرق کننده بین حق و باطل. این قرآنی که ابوبکر ساخت، قرآنی که بلال ساخت، قرآنی که سلمان ساخت، قرآنی که صهیب ساخت، قرآنی که بلال ساخت، قرآنی که سلمان فارسی را ساخت، قرآنی که حسن بصری را ساخت، قرآنی که صهیب رومی را ساخت. این قرآن برای ما آمده، برای نجات ما آمده، برای قیمت ما آمده، برای ارزش ما آمده. ما در امون مجلس این داستان خوب گوش کنیم. تازه اتفاق افتاده. کسایی که در صفحه های مجازی هستن ایره بلد هستن. لیندوسی لوهان یک دختر بازیگر افلام و فیلم های آمریکایی است. نقش فیلم ها را بازی میکنه. در این تازگی شاید نزدیک به 1 ماه شده که مسلمان شده. لیندوسی لوهان خودش یک بازیگر است، نقش فیلم بازی میکنه پشت کامره. دایکتر کارگردان فیلم برای لیندوسی لوهان میگوید که در این فیلمی که ما قرار است بازی بکنیم میخواهیم یک چهره زشت از اسلام را به جهانیان نمایان بکنیم، یک چهره زشت از قرآن را به جهانیان نمایان بکنیم. چند تا آیه از قرآن را به لیندوسی میدهد، برش میگه این تمرین بکن تا در پشت صحنه فیلم که فیلمبرداری میشود تو قرآن را کتاب خشونت و اسلام را دین عقبگرا معرفی بکنی. چند آیه از قرآن برش میده میگه تمرین بکن تا 10 روز برای تو وقت است. کارگردان فیلم میگه این تمرین بکن. لیندوسی میگوید خودش میگه آیه ها را که به من داد من رفتم این را تمرین میکردم. روز اول، روز دوم، روز سوم، همین که این آیات را تمرین میکردم به فکر این که فردا بروم، به عشق این که فردا بروم به پشت کامره، به پشت دوربین اونجا نقش بازی کنم که قرآن را کتاب خشونت معرفی کنم. وقت رفتم 3 روز تمرین کردم، دیدم آهسته آهسته سنگینی های پشت من سبب می شود. وقت هر بار قرآن می خونم می بینم گم شده خود را پیدا کردم. آرامشی که دنبالش می گشتم آمد به من. گوهری که نایاب بود و از پیش چشمان من دور شده بود، من در زندگی خود نیافتمش. وقتی قرآن را تمرین می کردم یه حالات عجیبه به من پیدا می شد. من رفتم برداشتم ترجمه انگلیسی هم آیات را. دیگه وقتی ترجمه قرآن را خواندم دیگر آتش در درون من شعله ور شد. انقلاب در درون من پیدا شد. 10 روز به پایان نرسیده بود. روز 6م 7م است. در یکی از مسجدهای آمریکا می آید با حجاب اسلامی میگوید اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. الله اکبر. ما جشن اینمی کتاب امشب گرفتیم. امروز به خدا قسم لیندوسی لوهان یک دختر بی حجاب، یک دختری که برهنه میکند خود را، یک دختری که پشت کامره نقش بازی میکند، میلیاردها انسان در دنیا او را میبینه، او باک نداره.
و بی حیا هست. وقت قرآن در زندگیش میآید در 6 روز 7 روز انقلاب در زندگیش پیدا میشه و دیگر راهی پیدا نمیکنه جز اسلام. اما تأسف است از خواهر مسلمان، از مادر مسلمان که عشقش سریال است، عشقش تلویزیون است، عشقش بالاترین هتل است که باید عروسی بکند، عشقش لباس هایی است که باید قول نداشته باشد، عشقش همیست که رویش باید برهنه باشد، عشقش همیست که حجاب اسلامی نداشته باشد. من خود تعجب میکنم که چرا قرآن در زندگی ما انقلاب نمیاره. این قرآنی که به کافر تاثیر داره، این قرآنی که قلب زنگ زده کافر را تراوت میبخشه، شادابی میبخشه، ولی امروز چرا مسلمان از زندگی خودی قرآن حذف کرده؟ چرا ما در زندگی خودی قرآن را نداریم؟ در روز قیامت جواب ما چی هست؟ اگر این قرآن استاد شود، قرآن در روز قیامت شکایت میکنه. اگر قرآن استاد شود در روز قیامت رو بکند به الله که الله مرا خو فرستاده بودی، ما را به امت حضرت موسی ندادی، به امت حضرت عیسی ندادی، به امت حضرت ابراهیم خلیل ندادی، آمدی مرا به امت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم دادی، ولی اینها مرا خوار کردن، اینها مرا گرد آلود کردن، اینها تلاوت مرا نکردن، اینها به ما عمل نکردن، اینها مرا به طاق بلند مانده بودن، 7 پوش کرده بودن، مثل مرده مرا کفن کرده بودن، تلویزیون هر روز پاک میشد، سریال هر روز تازه میشد، هر سریالی که از صفحه تلویزیون نمایش داده میشد از اول تا آخر رو دنبال میکردن، ولی عالمی بیچاره گلونش خوش شده بود که قرآن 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 به مکس گوش نمیکرد. و در یک ماه مبارک رمضانم بهترین خاری امور میگفتن که در ساعت 700 کیلومتر باید راه برود. این حقی بود که این ملت به من دادن. پس ما در برابر این قرآن جواب ما چی است؟ بیاییم ما خود ما قاضی شویم. این قرآن کلام حضرت حق سبحانه و تعالی اولین حقش همیست که لفظ قرآن را به طور درست یاد بگیریم. کسی به نام عبدالرحمن ابن سمیت است. عبدالرحمن سمیت یه عجیب انسان است، هنوز زنده است. عبدالرحمن سمیت، دکتر عبدالرحمن سمیت عجیب انسانی است. الله جنت نصیبش بگردانه، الله در آغوش رحمتش در همین دنیا هم او را بگیره. دکتر عبدالرحمن سمیت یک تاجر است، یک تاجر است، در کنار تجارت دعوت دین هم میکنه. میفهمین چند نفر به دستش مسلمان شده؟ تعجب میکنی، اصلا در تصورت نمیآید. حدس بزن چند نفر به دستش مسلمان شده، شما بگوین. حدس بزنید چند نفر؟ 10,000 نفر. 10,000 نفر به دستش گفت مسلمان شده. اینی مردک به نام دکتر عبدالرحمن سمیت کویتی 11,500,000 نفر به دستش مسلمان شده. الله اکبر. تو بنده ها هم در روی زمین زندگی میکنن، تو انسان ها هم در روی زمین هستن. امت رسول الله اولیای خود را داره، عاشقان خود را داره. یا آسمان سرکی استاد است، هر گوشه گمان مبر که خالی است، شاید که پلنگ خفته باشد. گنج و گوهر کی میان خانه هاست، گنج ها پیوسته در ویرانه هاست. تو جایی را نمیبینی که از اونجا یک نور آفتاب درخشان طلوع میکند. همین دکتر عبدالرحمن سمیت در یکی از گوشه های زندگی خاطرات خود را بیان میکنه. میگه در جنوب آفریقا رفتم، ما اونجا یک کمیته به نام بنیاد خیریه داشتیم، برای فقرا و مساکین و ایتام ما کمک میکردیم. یک روز در داخل دفتر خود نشسته بودم، چندین دکتر هم همراه من رفته بود به خاطر معالجه امراض. میگه در یک گوشه همون دفتر نشسته بودم که یک آواز یک زن از بیرون میآید، آوازی که پر از درد است، آوازی که بوی فقر میدهد، آوازی که بوی نیاز میدهد، آوازی که بوی بدبختی میدهد که بدبخت است بیچاره در زندگی خودش. میگه بعد از لحظات دیدم که آواز آنقدر ناله میکند، آنقدر زجه میزند، آنقدر گریه میکند، از کسی چیزی میخواهد. من از جای خود حرکت کردم، از دفتر بیرون شدم که پیش یک دکتر استاد است، یک تفلک سر دستانش است، گوشت در بدنش نیست. آفریقایی ها را شما دیدین که چقدر ضعیف هستن، به سر دستانش است، خیلی ضعیف. میگه من نزدیک دکتر رفتم، پرسان کردم که دکتر چی میگه این مادر؟ گفت مادر اینمی تفلک خدا آورده، این تفلک رمق برش باقی نیست، شاید 1 ساعت و 2 ساعت و 5 ساعت دیگر زنده باشه، این میمیره.
میمیره. دکتر میگه. اما این مادر اصرار میکنه که معالجه بکن. ما به این مادر میگم مادر جان بگذار همون پولی را که برای این طفل تو ما خرج میکنم، طفل تو زنده نمیمانه، شاید 5 ساعت بعد از دنیا برود، بگذار که همین پول را من به یک مریض دیگری که مرض داره و صحتش خوبتر است، احتمال زیاد میره که زنده میمانم، من به او خرج بکنم. این خودش یک صدقه جاریه است. اما این مادر قبول نمیکنه. میگه دیدم که این مادر بسیار زیاد اصرار میکنه. به دکتر گفتم که پرسان کو این مادر، چون زبان افریقایی بلد نبودم، پرسان کو که چند میخوایی، چند برش بتو. میگه یک مقدار پول را گفت. بعد از اینکه میره بر ما گفتن، من محاسبه کردم به اندازه یک نوشابه گازدار در کویت قیمت است. به اندازه یک نوشابه گازدار اینقدر پول از ما میخواه. معالجه طفل ازی اینقدر کم است که معالجه ازی قیمت یک نوشابه گازدار میشود. میگه به دکتر گفتم که معالجه یمیره پولش من میتونم. من خب میفهم که میمیره، خودت گفتی که میمیره، شاید 5 ساعت 6 ساعت دیگر باقی نباشه. ایره براتون میگم که کتاب انسانها را به کجا میرسانه. به خدا قسم کسی که حمایت این کتاب میکنه، کسی که حافظ قرآن را حمایت میکنه، کسی که عالم دین را حمایت میکنه، شک وجود ندارد که در روز قیامت اینمی انسان در جنب راست رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار میگیرد. چرا؟ او حمایت دین خدا کرده، حمایت قرآن کرده. حافظ قرآن یک انسان است. او انسان را رفته حمایت نکرده، بلکه قرآنی که داخل سینه آن حافظ است او را حمایت کرده، از کتاب خدا حمایت کرده. میگه من برش گفتم که من پولش میپردازم که با قلب می مادر آرام بگیره، چون مادر بسیار زیاد فقیر و نادار است، خودش هم جسمش بسیار ضعیف است. میگه بردن او را در سر بستر انداختن. بعد من رفتم یک چک برش دادم، گفتم مطابق همین چک به این پول بدهیم. این را فراموش کردم. سالیان تیر شد، اصلا پشتش نگشتم که بچه مرد و زنده شد، به فکر هم نبودم. میگه بعد از 12 سال، یک وقت بعد از 12 سال در داخل دفتر نشسته بودم که یک کسی که دربان بود، محافظ درب بود، میگه او وارد شد. برای من گفت که جناب دکتر عبدالرحمن، یک کسی، یک مادر به همراه یک بچه خردسال که نزدیک به بلوغ است پشت همین دفتر استاده است، اصرار دارن که تو را ملاقات بکنن، اصرار دارن که تو را ملاقات بکنن. دکتر عبدالرحمن سمید میگه برش گفتم من فرصت ندارم. گفت اون مادر بسیار اصرار میکنه که فقط چند دقیقه میخوام دکتر عبدالرحمن را ببینم. دکتر میگه من برش اجازه دادم. میگه وقتی که داخل دفتر شد دیدم که یک زن، من هرچی به جان آوردم، یک طفل 12 ساله هم در کنارش مثل آفتاب میدرخشه. میگه نزدیک ما آمد، مادر که آفریقایی صحبت میکنه، من بلد نیستم. میگه این بچه 12 ساله شروع کرد به عربی صحبت کردن. خب به عربی صحبت میکرد. بعد ترجمان من به من نزدیک شد. مادر به ترجمان من میگوید بگو با عبدالرحمن سمید بگو مرا به یاد داری؟ میگه وقتی عبدالرحمن میگه به من گفتن که مادر را به یاد داری، میگم نه به یاد ندارم، چون هزارها در هزار مثل مادر دیدیم، به یاد ندارم. کی هستی؟ میگه گفت به عبدالرحمن سمید بگو این همون مادر است که 12 سال پیش یک تفلک سر دستش آمده بود که دم رمق برای فرزندش نبود، تو به اندازه یک نوشابه گازدار به ما کمک کردی، به اندازه قیمت یک نوشابه گازدار به ما کمک کردی، ما همو هستیم. میگه بازم به یاد نیاوردم. گفتیم این همو فرزند است، همو فرزند است، الان حافظ قرآن است، الان حافظ قرآن است و صدها حدیث رسول الله را در سینه خود حفظ کرده، یه عربی بلد است. الله اکبر. میگه یک بار شوکه شدم، به یادم آمد. میگه با مجردی که شنیدم که بچه همون بچه است که حافظ قرآن شده، پاهای ما سستی کرد، دیگه خود گرفتن نتونستم به زمین نشستم. گفتم الله اکبر، خدایا پولی که برای رضای تو باشد اگرچه چقدر کم است، چه خدمتی از این پول من تو گرفتی، چه خدمتی از این پول من تو گرفتی. فرزند از امت رسول الله صلی الله علیه و سلم با 50 روپیه من حافظ قرآن می شود. الله اکبر. میگه بچه به من نزدیک شد، گفت کاکا جان مادرم کل داستان به من قصه کرده، من خواهش از شما دارم. گفتم بگو فرزندم. گفت کاکا جان
ما میخواهیم که دعوت دین محمد را پیش ببرم، دعوت دین رسول الله را پیش ببرم. در کنار شما، از شما هیچی نمیخوایم، فقط نان پیشین و نان شب مرا بتین. من فقط دعوت دین رسول الله را پیش میبرم که من مرهون ای دین هستم، من مرهون ای دین هستم. امروز کجا هستیم ما؟ چقدر توجه به حافظان قرآن داریم، چقدر به فرزانگان خود. به خدا وقتی که اینجا میخوانن، شما اینجا یک دفعه پیش شوین، بعد میبینین که اینجا استاد شدن کار آسانی نیست. 30 پاره قرآن اینجا تلاوت کردن معجزه است، معجزه. طبری تاریخ دارد، در او تاریخ خود نوشته میکنه یک نصرانی کافر او پولی برداشت، در یک از صفحات انجیل دیده بود که هر کس حافظ انجیل را کمک کنه الله جل مجدو بر از او جنت نصیب میگردونه. حافظ انجیل، کسی که انجیل حفظ میکنه او را کمک کنه الله جل مجدو به او جنت نصیب میگردونه. این نصرانی شهر به شهر میگشت که یک حافظ انجیل پیدا کنه، حافظ انجیل پیدا کنه که به او کمک کنه تا او خدمت دین مسیحیت را بکنه تا در روز قیامت در جنت قرار بگیره. هر شهر که وارد شد حافظ انجیل پیدا نکرد، چون نیست دیگه. تو ابوبکر مجو از سبزوار یا کلوخ خوش اندر جوی بار. مولانا میگه ابوبکر از ایران طلب نکن که در ایران ابوبکر نیست، در ایران ابوبکر نیست. تو ابوبکر مجو از سبزوار یا کلوخ خشک اندر جوی بار. کسی که کلوخ خشک داخل جوی پیدا نمیشه، ابوبکر هم در سبزوار ایران پیدا نمیشه دیگه. جستجو میکرد، شهر و شهر میگشت که یک حافظ انجیل پیدا کنه، به او کمک کنه که برود ثوابش را بگیره، در روز قیامت جنت نصیبش شود. پیدا نکرد، بسیار غمگین شد که چی کار بکنم. یک بار به فکر ازی آمد، به فکر همین به بهانه میدهندد. به چی میدهد؟ به بهانه میدهندد. وقتی الله بخواد دست بنده را بگیرد، خیلی راه ها را خدا بلد است، خیلی راه ها را الله بلد است. از راه های تو را دستت میگیره که گمان نکنی. 40 ساله 50 ساله بنده ای که گریز کرده، فرار کرده از دست خدا، پروردگار او را به 10 روپه دستش میگیره، جنت برش نصیب میگرداند. در یک مقطعی بسیار اساس، در لحظه ها شیرین کاری ها. این نصرانی یک بار فکر کرد شب، گفت تورات کتاب خداست، انجیل کتاب خداست، قرآن هم کتاب خداست. بیا اگر حافظ انجیل پیدا نکردم، میرم با حافظ قرآن میتم، شاید حافظ قرآن پیدا بکنم. با حافظ قرآن خود من نصرانی، ولی من باور دارم که قرآن کتاب خدا هست. من میروم این را به یک حافظ قرآن میدهم تا در روز قیامت الله جل مجده به من جنت نصیب بگرداند. خودش نصرانی است، به بهانه میدهندد، به بهانه میدهندد. حرکت کرد، آمد در داخل همین شهر، جستجو کرد مسلمان ها را، گفت مدرسه به من نشان بدین. آدرس مدرسه برشان دادن. آمد صدا زد حافظ قرآن هست؟ آیا قرآن شما حافظ دارد؟ 100 تا بچه از جای خود بلند شد، گفت ما همه ما حافظ قرآن هستیم. الله اکبر. چقدر با ارزش است این امت. بیشتر از میلیون ها حافظ داریم. 80,000 حافظ و عالم امسال در افغانستان فارغ شده. یک دفعه بگوین الله اکبر. در 2 سال 88 عالم میکشن، 80,000 توته شده ای عالمان. عالم مثل شیشه است که وقتی بشکنانیش 80 توته میشه، با 1000 توته میشه، خلاص نمیشه. 80,000 فارغ حافظ و عالم امسال در این افغانستان ما شده. 100 تا از جای خود بلند شد، همه ما حافظ قرآن هستیم. همه ایتان حافظ قرآن هستیم. بله، پولی که آورده بود همه را داد. گفت نه تنها پول یک روزه ایتان، تا زمانی که در همین مدرسه هستین کل خرچتان هم میتان. همین نصرانی میگه خرج میکرد تا ای که خرج اینها عالم شدن، حافظ شدن، دیگر رفت. نصرانی هم رفت و اینها هم بزرگ شدن، مدرسه ها ساختن. بعد از گذشت از زمان چند تا عالم به سرزمین عربستان به خاطر حج بیت الله می رود.
به خاطر حج بیت الله می رود. همین که در حرم مکه می رود، در وقت طواف کردن می بینن که همین نصرانی از پرده های مکه آویزان هست، خود را آویزان کرده، به پرده مکه دست زده آویزان کرده و گریه می کند. رفتن نزدیکش گفتن تو همون نصرانی نیستی؟ گفت بله. گفت تو اینجا چی میکنی؟ تو خود نصرانی نیستی؟ برای تو کی اجازه داد که داخل حرم بیایی؟ گفت و ما اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. این مرا اجازه داد. گفت تو مسلمان شدی؟ گفت بله مسلمان شدم. گفت چرا رقمی مسلمان شدی؟ گفت بعد از این که من رفتم به شما کمک دادم، با حافظان قرآن کمک دادم. حاجی صاحب هم اینجا حضور داره، حاجی صاحب مایل، الله از این بیشتر برش نصیب بگردانه، از این بیشتر توفیق برش نصیب بگردانه ان شاء الله. من پیش رویش تملق و چاپلوسی نمی کنم، پیش رویش میگم که من امروز به یک از حاجی صاحبارم گفتم که در بین تاجران تاجر هست که انگشت نشان شده فعلا، الله حفظش بکنه، الله از این بیشتر توفیق برش نصیب بگردانه، توان برش نصیب بگردانه که خدمت دین محمد صلی الله علیه و سلم را بکنه. همین نصرانی گفت بله من مسلمان شدم. چطور مسلمان شدی؟ گفت بعد از این که من کمک کردم به شما، چند شب گذشته بود از این کمک ها که شب از شبها در خواب میبینم مرد را که به من نزدیک میشود و نزدیک میشود. همین که نزدیکتر و نزدیکتر شد دیدم که چهره تابناک دارد. به من گفت مرا میشناسی؟ گفتم نه. گفت من محمد هستم صلی الله علیه و سلم. درباره من شنیده هستی؟ من پیامبر که رحمت للعالمین هستم، برای کل جهان مبعوث شدم. من محمد رسول الله هستم. ای نصرانی تو برای حافظ قرآن، برای حافظ امت من کمک کردی، بشارت باد برای تو ایمان که خدا به تو ایمان نصیب میگرداند. نصرانی میگوید وقتی این کلام را شنیدم در خواب، از خواب پریدم بیدار شدم، تعجب کردم، حیران مانده بودم که در کنار من همسرم خواب بود که یک بار همسرم بیدار شد. به من گفت چه شد؟ گفت من خواب دیدم. همسرم به من گفت تو خواب خود را تعریف نکن که اول من بگویم. میگه زن به من گفت که به من یک مرد نزدیک شد و نزدیک شد و نزدیک شد، بعد به من گفت که من محمد امین هستم صلی الله علیه و سلم. شوهر تو برای حافظ قرآن که کلام حضرت حق سبحانه و تعالی است کمک کرده. ای زن تو هم خبر داشتی ولی شوهرت را من نکردی، راضی بودی. بشارت باد که خدا به تو ایمان نصیب میگرداند. همون صبح هر دو حرکت میکنن، میآین پیش یک عالم دین محمد صلی الله علیه و سلم، هر دو ایمان عرضه میکنن. الله اکبر. جشن اینمی کتاب اینمی شب ما گرفتیم. عزیزان من بیاییم قدری کتاب را بدانیم، بیاییم قدری قرآن را بدانیم. به خدا قسم اگر در زندگی ما آمد، زندگی ما دگرگون میشه، زندگی ما تغییر میکنه. اگر ما این را آوردیم، ما از رئیس جمهور چرا شکایت بکنیم؟ ما از وزیر چرا شکایت بکنیم؟ چرا از فرد خود شکایت نکنیم؟ چرا از خود شکایت نکنیم؟ ما چی کردیم با قرآن که رئیس جمهور شکایت بکنیم از او؟ ما با قرآن چی کردیم؟ زن ما با قرآن چه تعامل دارد؟ فرزند ما، دختر ما با قرآن چه تعامل دارد؟ چقدر ما قرآن را دوست داریم؟ چقدر قرآن تلاوت میکنیم؟ اولین حق قرآن لفظ قرآن بلد بودن. دومین حق قرآن گذرات میشوم. دومین حق قرآن معنای قرآن را دانستن است، مفاهیم قرآن را دانستن است. اگر یک اعلامیه پخش شود، یک اعلانیه پخش شود که امشب یک خبر بسیار عاجل است، یک خبر بسیار عاجل است، ما چی کار میکنیم؟ کلگی تلویزیون ها را روشن میکنن. خبر عاجل خود در جای خودش باش. چند سال پیش یک سریال به نام سریال تولسی بود، به یاد داریم. بعدش سریال پولاد علمدار شد. خانه های خبر بودیم که لباس ها را جمع کرده داخل ماشین لباسشویی انداخته، تفلک در داخلش بوده، اموجا سرش بسته کرده رفته به سریال، آمده که اون طرف گراتش کرده کشیدن. خانه هایی بوده که به سریال ترسی مصروف بوده، دوز آمده 2 تا 3 تا خانه را همه مالش برده، بعد با پشت دیوارش نوشته کرده زنده با ترسی. کس متوجه نشده. این اندازه این ملت افغان ملت خوبی است. به خدا اگر این سمت سو دادیم، اگر جهت دادیم این ملت را، اگر این ملت بیدار شد
اگر جوان این ملت بیدار شد، آمریکا فعلا شکست خورده، روس که ابرقدرت بودن از دست ما شکست خوردن، با پلغمان شکستش دادیم. این ملت بسیار قوی هست، ولی یک مشکل عمده پیدا شده که این ملت از قرآن فاصله گرفته. اگر جوانی این ملت آمد با قرآن تعهد بسته کرد، اگر پدر خانه با قرآن تعهد بسته کرد، اگر مادر خانه با قرآن تعهد بسته کرد، دیگه مشکل ما حل است. دیگه ما دوباره به همون عزت برمیگردیم که اول بودیم. ببینین الله جل مجده دومین حق قرآن را که بر بالای ما داده می است که چی قرآن را بدانیم؟ معنای قرآن را. وقتی معنای قرآن را یاد گرفتیم میدانیم که الله داخل قرآن چی گفته. وقتی در صف نماز استاد شدی باز یک حالت دیگه به تو پیدا میشه. وقتی خوانده میشه الحمدلله رب العالمین، باز میفهمی که الله با تو صحبت داره. در کلام خود با تو چی میگه. و سوم حقی که قرآن بر بالای ما داره، قرآن را مؤثر قلب خود بگردانیم. چی بگردانیم؟ مؤثر قلب بگردانیم. یعنی قرآن را با تمام وجود خود بشنویم، قرآن را به عشق و علاقه بشنویم. یک داستان عجیبی را من در یک کتاب دیدم. میگه یک مرد را بردن داخل قبرستان، دفنش کردن. این چند جمعه قبلم گفتم، دفنش کردن. بعد از این که دفن کردن دیدن که دو طرفه همین کفنش پاره شد، دو تا گیاه سبز از دو طرفه کفن آمد به طرف دهنش، به طرف دهن همین مرده. تعجب کردن اینهایی که را دفن میکردن، حیران ماندن. بعد از اینکه قبرش پد کردن سریع رفتن به خانه، به پیش زنش پرسان کردن ما یک حالت عجیب از شوهر تو دیدیم. چه حالت؟ گفتم یک حالت از شوهر دیدیم. شوهر تو چیکاره بود؟ چیکار میکرد که خدا این اندازه برش نعمت داده؟ این اندازه عزیز خداست که هنوز قبرش پنهان نکردیم که خدا به ما معجزه نشان داد. ما دیدیم که کفنش پاره شد، به دهنش دو برگ سبز جنتی آمد. زن گفت که همسر من خود که کار نمیکرد، همسر من بی سواد بود، نه لفظ قرآن بلد بود نه معنای قرآن بلد بود. همین که میرفت به جماعت، عشق به جماعت داشت، 5 وقت نماز به جماعت. از جماعت که میامد صبح وقت قرآن میگرفت، به سینه خود میگذاشت، به لبان خود بوسه میکرد، به چشمان خود میمان، بعد به طرف قرآن نگاه میکرد، قطرات اشکش مثل ابر بهار میچکید و به خاطر ازی گریه میکرد که من قرآن بلد نیستم، من قرآن خوانده نمیتونم. میگه با انگشتانش سر خطای قرآن، با انگشتان خودش خطای قرآن را یک قسم میکرد که الله جل مجده به من اجر بدهد. گفت شاید به برکت همین است. علما گفتن بله، همین عشق به قرآن الله جل مجده شوهرت را به این جایگاه رسانده است. پس عزیز من قرآن را با قلب خود بشنو. وقتی قرآن با قلب شنیده شد، از قاری باز توقع نمیکنی قاری زود بخونه، تیز ختم بکنه، در 5 شب ختم بکنه. نه، با دوست داری هر چقدر استاد چه بی، چون درد نمیفهمی، چون رنگ نمیفهمی، تو دیگه عشق قرآن داری، محبت به قرآن داری، قطرات اشک جاری هست، کلام حضرت حق سبحانه و تعالی رو میشنوی، به قلب تو تاثیر میگذارد. و حق دیگرش بعد از این که قرآن را لفظش بلد شدی، معنایش بلد شدی و با قلب خود شنیدی، با فکر خود شنیدی، باز وقت دردمند میشی. وقتی که دردمند شدی درد امت پیدا میشه برات. بعد چی کار بکن؟ ایره باز انتقال بده. چی بکن؟ انتقال بده. قاری قرآنی که تنها قرآن برای خود خوانده، عالم دینی که علم را برای خود خوانده، رفته دکان باز کرده دیگر خدمت دین نمی کند، وا ویلا، در روز قیامت خیلی بدبخت میشه قاری، خیلی بدبخت میشه یه عالم دین که حق را الله برش داده، قرآن که کتابش برش داده، علم قرآن برش داده، معانی قرآن را میدانه، ولی دعوت دین رسول الله صلی الله علیه و سلم را نمیکنه، خیلی بدبخت میشه. الله جل مجده به ما شما اجر پاداش بزرگ نصیب بگردانه. یک حدیث دیگه میخوانم بعد دعا میکنم برای شما عزیزایی که در پشت سر هستین. پیشتر من گفتم که کسی یک حرف قرآن تلاوت میکنه چند ثواب برش داده میشه؟ 10 ثواب. خب وقتی 3,40,740 حرف قرآن داشته چقدر ثواب الله برش داد؟ 3,04,70,400 ثواب. خب این خو کسی است که قرآن تلاوت کرده. اینمی عزیزایی که در 25 شب در پشت ما استاد شدن، امینا خو شکایت میکنه که جناب مولوی صاحب این قرآن خو کتاب زیبا و با برکتی که اسب ما در پشت سر استاد شدیم، ما چی داده شد؟ این خو قاری صاحبای ثواب گرفتن.
یه حدیث را گوش کنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید، حدیث 8494 مسند امام احمد است. رسول پاک صلی الله علیه و سلم فرمود: من استمع الى آیه من کتاب الله کتب له حسنة مضاعفه. کسی که گوش میکنه آیات از آیات ملکوتی قرآن را، آیت از آیات قرآن را گوش میکنه، با جان دل گوش میکنه او را، کتب له حسنة مضاعفه. الله جل مجده در نامه اعمالش چند برابر در برابر هر حرفش حسنه نوشته میکنه. حتی قاضی خان یکی از علمای پیشتاز مذهب احناف است، او در فتاوای خودش میگه قاری 10 ثواب میگیره، کسی که پشت سر میشه 20 ثواب میگیره. الله اکبر. قاری 10 ثواب میگیره، کسی که پشت سر میشه 20 ثواب میگیره. کسی که مستمع است، خود رسول الله صلی الله علیه و سلم به عبدالله ابن مسعود میگه که بخوان قرآن بخوان که من بشنوم. یا رسول الله فدای شوم، قرآن خو به شما نازل شده، من به شما بخوانم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: ای عبدالله، من دوست دارم که قرآن را از زبان دیگران هم بشنوم، بخوان. حضرت عبدالله ابن مسعود میگه سوره نساء را شروع کردم، میخواندم تا اینجا رسیدم: فکیف اذا جئنا من كل امه بشهید. میگه وقتی به این آیه رسیدم، آیه 40 از سوره نساء است، میگه به طرف نازنین محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم نگاه کردم که قطرات اشکش جاری بود و من گفت: ای عبدالله بس کن. که قرآن این اندازه فضیلت داره، شنوندهش هم مبارک است، خوانندهش هم مبارک است. حتی سیدنا علی رضی الله تعالی عنه از رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل میکنه: من قرأ القرآن فاستظهره. کسی قرآن میخواند و به قرآن عمل میکند، حلال قرآن را حلال، حرام قرآن را حرام میداند، چی میشود؟ شفع فی 10 من اهل بیته. الله جل مجده 10 نفر را در روز قیامت که واجب جهنم است، که قرار است با آتش جهنم بسوزد، همین کسی که قرآن خوانده و به او عمل کرده، به همین قاری قرآن، یکی حافظ است یکی قاری هست. حافظ کسی که 30 پاره حفظ میکنه، قاری کسی که قرآن تلاوت میکنه. یعنی کسی که قرآن تلاوت کرده و به او عمل کرده، در روز قیامت الله جل مجده 10 نفر از اهل خانوادهش که واجب جهنم است، یعنی قرار است باید به جهنم برود، الله جل مجده به برکت شفاعت اینمی قاری قرآن 10 نفر به جنت میفرستد. 10 نفر که وجبت له النار، واجب است بر از او جهنم، الله جل مجده به برکت شفاعت همین قاری که قرآن تلاوت کرده، نه حافظ، قاری قرآن تلاوت کرده و به او عمل کرده، الله جل مجده او را، همون 10 نفر را به برکت شفاعتش به جنت میبرد. انشالله تعهد میبندیم که بعد از این تعامل خود را با قرآن جور میکنیم، رفاقت خود را با قرآن جور میکنیم. قسمی که رفاقت با ریاضی داریم، رفاقت با انگلیسی داریم، رفاقت با جغرافیا داریم، رفاقت با کامپیوتر داریم، از این بیشتر خود را رفیق چی میگردانیم؟ قرآن میگردانیم. وقتی قرآن را با همراه خود رفیق کردی، صاحب قرآن کی هست؟ الله هم رفیقت میشه. چرا؟ فذکرونی اذکرکم، بندگان من مرا یاد کنین. یاد خدا به کجا میشه؟ به قرآن. فذکرونی، مرا یاد کنین، اذکرکم، شما را یاد میکنم. وقتی که ما الله را یاد کردیم، معیت پیدا میشه. و هو معکم اینما کنتم، معیت ما با خدا پیدا میشه. یعنی هر جای الله در کنار ماست، باز دیگه خار نمیشیم، باز آواز ما همیشه شنیده میشه، دردهای ما همیشه دوا میبینه و درمان میشه، چون خدا را در زندگی خود داریم. بیاییم بعد از این انشالله تصمیم میگیریم. کسایی که فرزندای خود خرد دارن، خواهش ممی است از عزیزان من که تصمیم بگیرین و نیت بکنین همیشه که خدایا من میخواهم فرزند من حافظ قرآن شود. همین کار را میکنیم. دستا بلند. الله به کل ما این توفیق را نصیب بگردانه و انشاءالله اگر ما نیت کردیم، نیت پدر فرزند میسازد.
نیت پدر فرزند می سازد. انشالله اگر نیت کردین که فرزند ما حافظ شود، حافظ می شود. پدر جان من نیت کرد که یک بچه ما حافظ شود، 6 تا اولادش حافظ قرآن است. چند تا؟ 6 تا. الله اکبر. الله جنت نصیبش بگردانه. 6 تاج در روز قیامت به سر پدر جان و مادر جان من گذاشته می شود. الله نصیبشان بگردانه. 6 تا و 2 تا نواسیش هم حافظ، 3 تا نواسیش هم حافظ قرآن است. ببین وقت تو حرکت کردی الله برای تو قوت ایجاد میکنه. وقت تو حرکت کردی الله آغوش رحمت را باز میکنه. همین تو تصمیم بگیریم بخیر که فرزندان ما حافظ قرآن شود. اینمی کتابی که تا این دم توصیفش کردم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. ان شاء الله یک فرصت بسیار کوتاه به جناب حضرت مولانا